جلسه گذشته ما شرایط صفحه اول دیدید. مجموعه ها رو تعریف کرد. چیزای ساده ای که شما تو راهنمایی هم خوندید. مجموعه های مشهور زیر اشتراک و ضربه کارتی شاید چیزی باشه که قبلا نخوند. یکی دو تا قضیه ای که بازم توی راهنمایی داشتید. تعداد اعضای آ به صورت مثل قدر میگن کارت نشون. یه تمرین ساده مجموعه ها رو با فرمول تعریف کرد. خب قرار شد فصل اول ساده هم هست و اما درس امروز رو شروع. درس امروز جلسه تفاضل آ دلتا ب به این صورت به میگن تفاضل متقارن دوتا، یا به این صورت هم میتونیم اینهای دوتاش به یه نتیجه. تعریف منها رو فکر میکنم بهتون گفتم یا حالا یادآوری. آ منهای ب چه اعضای آ به طوری که توی ب نباشن. بریم یه مثال بزنیم این رو تعریف کنیم. مثال فرض کنید
مجموعه 3. در این صورت خب آ منهای ب، نگاه کنید آ منهای ب رو که میخوایم حل کنیم به دست بیاریم، آ رو می نویسیم، اعضایی که داخل ب هستن رو خط میزنیم، اونایی که داخل ب هستن خط میزنیم، 1 هست، 3 هست، 5 هست، 7 و 9 هم که دیگه. بنابراین آ منهای ب میشه 2 10. مستقیما میتونیم بنویسیمش، اونایی که داخل ب هستن رو نمی نویسیم. ب منهای آ میشه چی؟ برعکسش ب رو می نویسیم، مشترکاشو خط میزنیم، 1 مشترک، 3 مشترک، 5 هم مشترک، حاصلش میشه 7 و بنابراین آ دلتا ب میشه اجتماع این دوتا. 2 2 خب چون مطالب ساده هست یه مقداری سریعتر جلو میریم. تعریف افراز یک افراز یعنی اعضای مجموعه را به چند زیر مجموعه به 1 یا چند زیر مجموعه ناتوهی دسته‌بندی کنیم. 3 تا ویژگی داره، مثل اینجوری بنویسیم ناتوهی، مثلا آ1 و 2 تا آکا دسته‌بندی. ویژگی های افراز مثلا آ1 مجموعه اصلی آ
مجموع اصلی اونم فرض میکنیم الف. هیچ کدوم از اینا تهی نیستند. آی ها مخالف تهی. گفتیم افراز ناتوهی. به ازای وقتی میگیم به ازای هر آی یعنی از 1 تا کا هر کدوم باشه ناتوهی. به ازای هر آی. یا دقیق ترش بخوام بنویسیم به ازای هر آی از 1 به اجتماع همه اینها باید تبدیل بشه به آ1 دو آکا خود مجموعه اصلی و پ. این دوتا این زیر مجموعه ها هیچ کدومشون با هم دیگه اشتراک نداشته باشه. آی اشتراک آجی مساوی با اگر آی مخالف ج. هیچ کدوم از این زیر مجموعه ها با هم. وقتی میگیم دسته بندی میکنیم یعنی تیکه تیکش میکنیم، اشتراک با هم دیگه نداره. مثال مجموعه فرض کنیم 1 و 3 باشه را در نظر. تمام افرازهای آ را تمام بنویسیم. افرازهای مختلفی برای هر مجموعه. افراز اول مثلا من میتونم اینجوری دارم 1 2 3 یه افراز. یا این معنیشو اینجا می‌نویسم، یعنی نگاه کنین آ1 میشه 1 2 2 آ3 میشه 3. برای بقیهش دیگه نمی‌نویسم. افراز دوم مثلا میتونم اینجوری در نظر 1 و 2 رو با هم در نظر بگیرم، 3 رو جدا. افراز سوم میتونم 1 رو با 3 در نظر بگیرم، 2 رو تنها در نظر بگیرم. این هم یه افراز. افراز چهارم میتونیم 2 و 3 رو با هم بگیریم، 1 رو تنها در نظر بگیریم. و افراز پنجم خودش هم به تنهایی میشه چی؟ 1. پس افراز یعنی تیکه تیکه کردن یک مجموعه. خلاصه افراز یعنی تکه تکه
کردن مجموعه. وقتی تیکه تیکه میکنیم هر تیکه اولا معلومه صفر نیست، خالی توهی نیست، مثل یک مثلا کیکی که شما تیکه تیکش میکنید. حالا امکان داره مثل حالت اول همه رو به حالت مساوی تیکه تیکه کنید، امکان داره که یکی بزرگتر باشه یکی کوچیکتر باشه. اگه خیلی بزرگ باشه کیک میتونه با حالتهای متنوعی تیکه تیکش کرد. به این میگن یک افراز. خب میتونیم بریم سراغ فصل بعدی. الان تا اینجا کسی سوالی نداره؟ کسی سوالی نداره؟ متوجه شدید؟ همه متوجه شدن مطالب رو؟ اینه که متوجه شدن مثبت بفرستن. فصل دوم بذاریم کتاب باز کنیم، راهنماشو چیزشو فهرستشو ببینیم. یه گروه هم ما تشکیل دادیم تو کانال تلگرامیمون، نمیدونم شما عضو هستید یا نه. فصل دوم دستگاه مختصات. خب قبل از که فصل دوم شروع کنیم بگم یه کانال تلگرامی معرفی کردیم برای درس خودمه، ادساین ENU 3991. یه گروه هم تو واتساپ برای درسای شما تشکیل شده، بی زحمت کسی که داره لینکشو اینجا بفرسته. لینک گروه رو اینجا بذارید. یه نفر که الان دم دستش هست لینک گروه رو کپی پیست کنه اینجا بذاره. بچه ها بر لینک لینک گروه واتساپ هم اینجا بفرستید که دیگه توی آرشیو LMS اونم باشه. یکی دو تا از بچهای کلاس بودن مثل این که داشتن، آقای میرزایی، یه خانمی بود، خانم کی محمدی. اگر دم دستشون هست این لینک رو اینجا بذارن.
خب شما که حروفتون بد میاد با موبایل هستن، انگلیسی بنویسید که ببینیم چی داره. خانم حسینی نیست. خب شما خودت که داری آقای میرزایی. لینکو اینجا اگه میتونید کپی پیست کنید بذارید که بچه ها داشته باشه. درس متاسفانه نمیتونیم یه بار دیگه توضیح بدیم، اندازه کافی عقب هستیم، شما احتمالاً دیر اومدید. زحمت بکش، فیلمشو نگاه کن. آه. پس آقای میرزایی این لینکشو اگر دم دست داری بذار، وگرنه همون کانال تلگرام هم شما عضو بشید، اونجا لینکش هست، درس خودتون رو نگاه کنید، ریاضیات پایه، اونجا لینک واتساپش هست، عضو شید. خب بریم سراغ ادامه درس. فصل دوم چی بود؟ عنوانش دستگاه‌های مختصات. دستگاه مختصات. دستگاه مختصات هم البته بیشترتون تو دبیرستان و راهنمایی خوندید دیگه، در حد رسم خط. حالا درس رو داشته باشیم خیلی نیست، اون لینکشو توی توی کانال تلگرام هست. بله. دستگاه مختصات یه صفحه هست. صفحه مختصات همونطور که همتون میدونید یه چیز اینجوری. به محور افقی میگیم x، به محور عمودی میگیم y. x محور افقی یا طول نامیده میشه، y هم محور عمودی عرض نامیده. هر نقطه ای روی محور مختصات رو، هر روی محور رو، روی صفحه رو با مختصات یا اینجوری بگیم با دانستن طول و عرض آن میتوانیم کنیم. مثلا فرض کن این نقطه رو شما میخوای، یه آ رو میخوای. خب نگاه میکن اینجا صفره، اینجا هم طولش صفره هم
ارزش صفره. این نقطه چیه؟ نقطه 0 و 0. خب هر چقدر به سمت راست بریم مثبت میشه. مثلا این طولش 1، اینجا طولش 2، طولش 3، طول 4 و به سمت بالا هم بریم مثبت میشه. خب وقتی بالا مثبت میشه پایین بریم میشه منفی، چپ هم بریم میشه منفی. راست و چپ برای طول، بالا و پایین برای عرض. خب مثلا من میخوام ببینم نقطه آ آدرسش کجاست. میام از نقطه آیه نقطه چینه عمودی و افقی رسم میکنم. مثلا فرض کنید اینجا 2.5. میگم مختصات آ میشه طولش 3، عرضش 2.5. خب مختصات آ صورت آ مساوی با x و y یا x و y جان نوشته میشه. خب اینو بهش میگفتیم زوج مرتب دیگه. مؤلفه اول، مؤلفه اول یعنی x طول و مؤلفه دوم عرض، عرض آ. این میشه مؤلفه اول پس به این صورت ما هر نقطه رو میتونیم مشخص کنیم. خب بیایم یه مثال بزنیم. مثال مثلثی که با نقاط یک و یک، دو و سه، صفر ساخته. خب یه دستگاه مختصات میکشه. یک، سه، منفی هم که لازم نه. خب نقاطش هم بریم نامگذاری کنیم. مثلا فرض کنیم آ یک و یک، ب دو سه هست، سی هم
صفر است. خب بیایم نقاط رو مشخص کنیم. 1 و 1 نگاه کنید، اینجا 1 ارزش هم 1. این دوتا نقطه رو به هم دیگه وصل میکنیم، آ به دست میاد. این میشه آ. نقطه آ مشخص. B 2 و 3 هستش. این طول 2 و عرض 3. نقطه چین عمود می‌کنیم. اینجا به هم میرسند. این میشه نقطه C 4 و 0 هست. نگاه کنید وقتی که ارزش صفره یعنی میفته رو خود این محور. اینجا میشه نقطه C. خب اینا رو به هم وصل میکنیم، میشه مثلث. مثلث مشخص شد. خب رسم خط در صفحه. رسم خط صفحه. فرمول خط به دو حالت داده میشه. فرمول خط به دو حالت. حالت اول مثلا میگن فرض کن AX به اضافه BY به اضافه C مساوی با 0. حالت دوم مثلا میگن Y مساوی با X به علاوه A و B و C عددند. اینجا چی؟ فرقی نداره، در هر دو حالت به یکی از X و Y عددی دلخواه نسبت میدهیم و دیگری را دست می‌یابیم. خب یه عدد میدم X، Y رو به دست میارم. دوبار این کار رو انجام میدهیم و یک نقطه به دست میآید. نقطه در صفحه دست میآید. نقطه دوم رو هم به دست میاریم، نقطه دیگری نیز به دست میآوریم. نقطه دیگری نیز به دست میآوریم. چطوری به دست میاریم؟ یه عدد دیگه میدم. خب این دوتا نقطه رو به هم وصل کنیم، خط به دست میاد. با اتصال و امتداد این دو نقطه خط رسم میشه. خب نگاه کنید شما، سه تا نقطه همیشه مثلث نمیشه. نه، سه تا نقطه، سوالی که درباره مثال قبلی پرسید دید
سه تا نقطه در صورتی مثلث میشن که روی یک خط قرار نداشته باشد. اینو میتونیم به عنوان یه تذکر بنویسیم اینجا. یادآوری. تنها در صورتی که هر سه نقطه روی یک خط تشکیل مثلث نمیدن. سه تا نقطه‌ای که روی خط باشن مثلث نمیشن. مثلا فرض کنید یه خط باشه، این سه تا نقطه، این سه تا نقطه رو دیگه شما به هم وصل کنید، مثلث نمیشه. مثلث نمیشه. روی خط هست. خب یه خط رسم کنیم. مثال خطهای زیر را رسم کنیم. یک، رنگ‌های مختلف. 2x به علاوه 5 مساوی با 10، 2 y مساوی با 3x منهای. اگر من یک رو بخوام رسم کنم، نگاه کنید خیلی راحته. به x عدد بدید، y رو به دست بیارید. مثلا من فرض کنید به x بدم 0، به x 0 بدم 5y میشه 10. اگر x 0 بدیم تو فرمول قرار میدیم 0. 2 ضرب در 0، 2 ضرب در 0 اضافه 5y میشه 10. پس 5y میشه 10، y میشه 2. برعکسش مثلا فرض کنید y رو 0 بدیم، 0 راحت تره، چه 2 ضرب داره یا همون 2x. 2x به اضافه 5 ضرب در 0 میشه 10، یعنی 2x میشه 10. بنابراین x میشه، پس اگر y رو 0 بدیم x میشه 5. خب الان دو تا نقطه به دست آوردم. نقطه اول میشه 0 و 2، نقطه دوم میشه 5 و 0. این دو تا نقطه رو روی محور به هم وصل میکنم، میشه. خب 0 و 2 نگاه کنید، 0 و 2 یعنی فقط روی ایگرگش 2 هست. این میشه نقطه A. نقطه B هم 5 و 0. این هم میشه نقطه B. هم وصل میکنیم، امتداد میدیم.
این شد خطی که گفته بودیم. یعنی چه خطی؟ خط x به اضافه 5y مساوی با، حالا امکان داشت بنویسه 2x به اضافه 5y منهای 10 مساوی با 0. فرقی نداشت، ما اون 10 رو میبردیم سمت راست. خط دوم هم همینطوری قابل رسم کردنه. y مساوی با 3x منهای 1. خط دوم مساوی با 3x منهای 1. نگاه کنید اینجا چون فرمول y رو داده، مثلا من x رو 0 میدم y میشه منفی، x رو 1 میدم y میشه 3 منهای 1 میشه 2. محاسبش راحت تره. حالا این دوتا نقطه رو به هم وصل میکنم. مثلا فرض کنید اینو بذاریم نقطه A، اینو بذاریم نقطه B. محور مختصات رو بگیم. خب 0 و منفی 1 که اینجا این میشه نقطه B 1 و 2. این 1 ارزش هم وصل کنیم و حالا این دوتا رو به هم وصل کنیم و امتداد بدیم. یعنی یه خطی بکشیم از روی این دوتا، میشه خط. اسم خطم روش می نویسم معمولا. خط کجاست؟ خط y مساوی 3x منهای، خط میدونی دیگه امتداد داره دیگه، تا بی نهایت که نمیکشیم. این خط از دو طرف خب این شد رسم. خب حالا خط یکی از اشکال مهمه توی ریاضی و هندسه. توی هندسه یکی از اشکال کار زیادی داره، چیزای زیادی ازش تعریف. بریم یه سری تعاریف روی خط هست رو بنویسیم. خب یکی دو دقیقه صبر میکنیم، کلاس رو ادامه میدیم تا 9 مثلا استراحت. دقیقه استراحت که ما این شارژرمون هم پیدا کنیم. خب تعریف صعودی و نزولی بودن خط: هرگاه با حرکت از سمت چپ است
ارتفاع خط نیز بالا رود یا عرض خط نیز خط صعودی است. صعود یعنی چی؟ از نظر دقیق تر بخوایم بگیم یعنی هر وقت x رو زیاد کنیم y هم زیاد بشه. x را زیاد کنیم y هم شود. اینجور خطایی بهش میگن خط صعودی. البته این برای هر نمودار دیگه هم هست. یا این تعریف و زیرش می نویسیم. خط نزولی چطور میشه؟ برعکسش میشه. هرگاه سمت چپ نگاه کن، چپ به راست همونه ها. به راست کم شود یا پایین بیاد. نزولی دقیق ترش هم میشه هر وقت x را زیاد کنی y کم شود. x را زیاد کنی به این میگن خط نزولی. نکته تعریف های نمودار تابعی قرار است. یعنی لزومی نداره فقط خط باشه، توابع دیگه هم صعودی و نزولی بودنشون به همین صورت تعریف میشه. خب این خطای قبلی رو نگاه کنیم. این خط الان این خط صعودیه. نگاه کنید از سمت چپ که به سمت راست میرم ارتفاع خط داره زیاد میشه، پس این میشه خط صعودی. این یکی چی؟ این یکی نزولیه. نگاه کنید از چپ که به راست میریم داره میاد پایین تر. این یک خط نزولیه. آیا یک خط امکان داره که نه صعودی باشه نه نزولی؟ بله. این شکل بعد میبینید که امکان داره یه خطی باشه که نه صعودی باشه و نه نزولی. این خط رو در نظر بگیرید. یه خط فرض کنید این شکل. الان ما از چپ به راست بریم y نه زیاد میشه نه کم میشه. این خط یه خط ثابته. ثابت. خط ثابت فرمول ثابتی داره.
با توجه به ارتفاعش. مثلا فرض کنید اینجا رو نقطه 3 باشه. فرمولش میشه y مساوی با 3، یعنی یش ثابت. دیگه x هیچ نقشی نداره، کم باشه زیاد باشه هرچی باشه یش میشه 3. خط ثابت. خب ما یه چیزی تعریف میکنیم به اسم خط ثابت، نه نزولی، صعودی. خب ما یه چیزی تعریف میکنیم به اسم شیب خط. شیب خط نشان دهنده تغییرات y نسبت به x. نشان دهنده تغییر y نسبت x است. خیلی راحت هم به دست میاد و به صورت زیر به دست خب اگر ما این فرمول داشته باشیم ax، یا حالا بزرگ بنویسیم ax به علاوه by به علاوه c مساوی با 0 باشه. شیب این خط میشه منفی a تقسیم بر میشه. یا اگر این فرمول داشته باشیم y مساوی با ax به علاوه b، شیبش خیلی راحته. شیبش میشه ضریب x، m میشه همون عدد ضریب x، m شیب خط. کنیم نسبت به x است، آن را m به صورت زیر به دست خب به خاطری که این زیر پایین تر. خب بیایم شیب خطای قبلی رو به دست بیاریم. از اینجا بنویسیم شیب تای به خاطر راحتی کار نموداراشون رو کپی میکنیم این طرف.
این اولی. این دوم. همین دوتا رو کشید. اینم حساب کنه. اینم سومی. یه خط ها بکشیم. خب اینجا رو نگاه کنید. فرمول خط چیه؟ 2x به اضافه 5y مساوی با 10. 2x به اضافه 5y. حالا میتونیم بنویسیم منهای 10 مساوی با 0. اون عدد ثابته هیچ اهمیتی نداره. طبق فرمول m میشه منفی. آها فرمولش آره منفی هم نوشتم درست. منفی 2 چی بهش میشه منفیه اینجا y مساوی با 3x منهای 1. طبق فرمول m خیلی راحت حساب میشه 3. خب اینجا چیه؟ اینجا در حقیقت اینه دیگه y مساوی با x نداری یعنی 0 دیگه. 0x به اضافه 3. بنابراین شیبش چنده؟ 0. 0. دقت کنید. نگاه کنید اینجایی که شیبش 0 بود خط ثابت شد. اینجایی که شیب مثبت بود خط شد صعودی. اینجایی که شیب منفی بود خط شد نزولی. این قاعده همیشه برقرار است. به عنوان یه قضیه میشه. قضیه اگر شیب هرگاه به جایی که شیب مثبت باشد نمودار صعودی است. منفی باشد نمودار
جولی به جایی که جیب صفر باشد در ثابت است. این یه قضیه است همیشه. خب بیایم یه سری اجزای دیگه از خط تعریف کنیم. تعریف عرض از مبدأ و طول از مبدأ. و طول از مبدأ یک خط. عرض از مبدأ و طول از مبدأ خیلی راحت به دست میاد. در حقیقت از نظر هندسی محل برخورد خط با محور x ها را چی میگیم؟ طول از مبدأ مینامیم. و محل برخورد خط در y ها را عرض از مبدأ. حالا چطوری به دست میاد؟ خیلی راحت. برای محاسبه مثلا محاسبه عرض از مبدأ، طول از مبدأ، عرض از مبدأ. عرض از مبدأ مشهور. x را مساوی 0 قرار می دهیم. y که به دست آمده عرض از مبدأ است. به طور مشابه طول از مبدأ تعریف. برای محاسبه طول از مبدأ چیکار میکنیم؟ y را مساوی 0 قرار می دهیم. x به دست آمده از مبدأ است. پس عرض از مبدأ و طول از مبدأ به این صورت به دست میاد. خب بیایم این خطا رو بیاریم این ور دوباره.
نه باید خب، اینجا اگر x رو صفر بدیم y میشه 2. و اگر y رو صفر بدیم x میشه. نگاه کنید روی شکل هم مشخص ها، روی شکل هم مشخصه. اینجا محل برخورد با محور x هاست، بنابراین اینجا میشه چی؟ طول از مبدا. اینجا محل برخورد با محور y هاست، میشه چی؟ عرض از اینم از طریق فرمولی، با فرمول. پس هم با شکل میتونیم به دست بیاریم هم با فرمول. بنابراین در هر صورت عرض از مبدا میشه چند؟ عرض از مبدا یه عدده، عرض از مبدا میشه 2 طول از مبدا و این یکی دوتا هم به دست میاد. خب نگاه کن اینجا رو شکل دقیقا ما نمیتونیم مثلا ارزش رو فهمیدیم چنده. ارز از مبدا شد -1. ارز از مبدا میشه -1. این ارز از مبدا. ولی طول از مبدا رو دیگه مجبوریم با فرمول به دست بیاریم. ارز از مبدا شد -1. طول از مبدا رو با فرمول به دست میاریم. فرمولش چیه؟ خیلی راحت. y رو 0 قرار بدیم. y رو 0 قرار بدیم 3x منهای 1 میشه 0. حلش کنین x میشه 1/3. پس طول از مبدا میشه 1/3. یعنی اونجایی که رو شکل میبینین 1/3. 0. خب این نمودار چی؟ این نمودار میبینیم محور x ها را قطع نمیکنه. محور x ها را قطع نمیکنه. در حقیقت چیه؟ y مساوی با 0 جواب ندارد. جواب معادله y مساوی با 0 جواب ندارد. پس طول از مبدا نداریم. اما عرض از مبدأش رو میبینیم چنده؟ عرض از مبدأ رو بگین تو چت جواب بدین ببینم. تو چت بنویسین عرض از مبدأش چنده؟
بقیه هم جواب بدن. همه جواباشون رو نوشتن. بله میشه 3. از مبدأ از روش شکل هم مشخصه میشه. 3. خب ببینیم فهرست کتابتون دیگه چی گفته. گفته در صفحه انتقال محور حذف نمودار مختصات خب نگاه کنید، یه سری فرمولا رو باید که توی دبیرستان هم داشتیم یا باید حفظ کنیم. این فرمولا حفظ کردنیه. تیتراشو من اینجا بنویسم براتون. حالا چون تو مبحث خط هستیم اول مربوط به خط رو بنویسیم. محل به این مختصاتی که کار کردیم کلا x و y داره، اصطلاحاً بهش میگن مختصات دکارتی. این مختصات دکارتی نامیده. دستگاه مختصات دکارت. یعنی مختصات دکارت اسم یک ریاضی. محل یا تلاقی دو تا خط. محل برخورد دو تا خط خیلی راحت با حل دستگاه دو معادل دو مجهول به دست میاد. یک نقطه است. البته بزنین قبلش ما روت رو دسته‌بندی. وضعیت دو خط نسبت به هم دیگر. وضعیت دو خط نسبت به یعنی دو خط نسبت به هم دیگه دو حالت دارن، یا موازی هستند یا متقاطع. یا موازی هستند یا غیر موازی یا متقاطع. غیر موازی باشن با همدیگه رو قطع میکنن، چون میگیم متقاطع.
متقاطع. اگر دو تا خط موازی باشند یا کاملا روی هم قرار دارند یا هیچ وقت هیچ نقطه مشترکی ندارند یا در هم منطبقند، یعنی در حقیقت یه خطه، فقط فرمولاش به دو حالت مختلف نمیشه، یا هیچ نقطه مشترکی نداره. معمولا اینه. دو تا خطی که غیر موازی باشن دقیقاً یک نقطه مشترک دارند. در صفحه است البته، در صفحه، وگرنه توی فضا اینجوری نیست. شما میتونید دو تا خط رسم بکنید موازی نباشن، به هم نخورن. خب از کجا بفهمیم خطا با هم موازی هستن یا نیستن؟ اگر شیب دو خط با هم برابر باشد، نتیجه میگیریم که اون دو خط موازی هستند. آن دو خط موازی هستند. اگر در غیر این صورت خطا میشن متقاطع. یا اینو با یه جمله بنویسیم بهتره. اگر شیب دو خط با هم برابر باشد آنگاه آن دو خط موازی هستند. در غیر این صورت متقاطعند. خب. ضمناً دو تا خط متقاطع در یه حالتی عمودند. حالت خاص خطوط متقاطع که عمود بودن است. خب همه رو میگیم چطوری به هم به دست میاد. خب در صورتی دو خط با هم عمودن که شیب هاشون به این صورت باشه. قضیه دو خط در صورتی عمودند که شیب یکی قرینه و معکوس دیگری باشد. یعنی چی؟ M1 منفی 1 بر روی M2 باشه، یا شیباشون رو در هم ضرب کنیم به منفی 1 برسیم. یعنی حاصل ضرب دو شیب به منفی 1 پس ما با استفاده از شیب دو تا خط میتونیم وضعیت این دو تا خط رو مشخص کنیم. اگر شیباشون با هم مساوی بود موازی هستند.
اگر مساوی نبود میشن متقابل. حالا اگر حاصل ضربشون هم شد -1 میفهمیم که به حالت عمود برم. مثال وضعیت خط زیر را نسبت به مشخص کنید. و در صورت و نقطه اشتراک را در صورت وجود الف مثلا خط 2x به اضافه 5y مساوی با 10 این خط 1. خط دوم باریک به x به اضافه 2y مساوی با 3 خط 1 مساوی با x به اضافه مساوی با 3 مساوی با اسم 3. خب بریم این ستا رو حل کنیم. قسمت الفش حل الف شیب اولی چنده؟ -2 انجام. شیب دومی چنده؟ -4 هفتم. خب M1 مخالف M2
پس متقاطع. خب حالا نقطه تلاقی رو چطور به دست میاریم؟ خیلی راحت. نقطه تلاقی را با حل دو معادل دو مجهول به دست میاریم. خب دو معادل دو مجهول هم ما تو راهنمایی داشتیم، شما هم احتمالاً داشتید. میشه 2x به اضافه 5y مساوی با 10. این کروشش بد شکلی 4x به اضافه 7y مساوی با 6. خب کسی هست بلد نباشه اینو حل کنه؟ اونایی که بلدن علامت مثبت بفرستن، اونایی که بلد نیستن علامت منفی بفرستن. همه جواب بدن. اگه تو مدرسه نداشتین خب این معادله رو اینجوری حل میکردیم. میومدیم میگفتیم ضریب این دوتا یکی از x یا y، مثلا پایین 4 باید بالا بشه -4، قرینه هم دیگه بشن. یا مثلا فرض کنیم بالا 5 پایین بشه -5 برای y. خب راحت ترین کار اینه که این بالایی رو در یه -2 ضرب کنیم، در یه -2 ضرب کنیم، بعد با پایینی جمع بزنیم. خب اگر در یه -2 ضرب کنیم به این صورت میشه -4x منهای 10y مساوی با -20. پایینی هم خودشو می نویسیم 4x به اضافه 7y مساوی با و حالا این دوتا رو با هم دیگه جمع میزنیم. -4x با 4x میشه 0، -10y با 7y میشه منهای 3y مساوی با -20 با 6 هم حاصلش میشه -14. اون وقت y به دست میاد. y میشه -14 این بر -3 یا همون چی 14 سوم. y مساوی با 14 سوم رو تو یکی از این دستگاه قرار میدیم، x به دست میاد. در دستگاه یا در دستگاه اول، مثلا اول تو دومی هم میشد، فرقی نداره، قرار میدهیم. با قرار بدیم چی میشه؟ کم کوچیکش
میشه 2x 5 ضرب در 4/3 مساوی با خب 2x میشه 10 منهای خب 5 ضرب در 4/3 هم میشه چند؟ 50 5 4 تا 20 تا 70 سوم. از 3 مخرج مشترک میگیریم میشه 30 منهای 70. 30 منهای 70 هم میشه منفی 40. پس 2x میشه منفی 40 سوم. خب لازم شد این بالایی کوچیک‌تر کنم. خب 2x شد منفی 40 سوم. در نتیجه نگاه کنین 2x شد منفی 40 سوم. یه بار دیگه بنویسم. اون وقت x میشه منفی 20 سوم. تقسیم بر 2 کنیم این به دست میاد. پس محل تلاقی این مختصات تلاقیش میشه منفی 20 سوم و 14 سوم. خب یادتون اومد تو مدرسه اینو داشتین؟ اونایی که منفی زده بودن خصوصا. یادتون نیومد؟ خب نگاه کنین دیگه الان ساعت 10. من باید کلاس بعدیمو شروع کنم. اونا بدتر از شماست وضعیتشون. ریاضی 2 جلسه اولشونه. هرچی بلا بوده سر اونا آمده. امروز جلسه اولشون تشکیل میشه. خب شما این مطالب رو بخونید. من فیلمشم توی آپارات سعی میکنم بذارم امروز. توی LMS هم که ذخیره شده. شما زحمت بکشید حتما بخونید. ادامه فصل 2 کتابتون هم بخونید. البته ما جلسه آینده هم میگیم فصل 2. ولی بخونید که جا نمونید. تا ببینیم که کلاس‌های جبرانی شما رو چجوری باید تشکیل بده. خب اگر سوالی ندارین لینک واتساپ رو کسی نفرستاد اینجا؟